صفورا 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 وای کجا رفتی؟ وای سود باش دیگه. چشم. صفورا این همه صدات کردم صدامو نمیشنوی یعنی؟ خانم هنوز بادکنک ها موندن. زود بیا وسیله داری؟ چسب داری یا نه؟ بله باشه هر وقت گفتم بده باشه؟ خیلی خوب. چی کار میکنی؟ اینجا چه خبره؟ چسبو بده. با تو هم هوری میگم اینجا چه خبره؟ این کارا برای چیه؟ مامان من این بالا وایسادم اگه حواسم پرت بشه ممکنه بیافتم. وای تو کلا انگار عقل تو از دست دادی. وای خدا. معلومه دیگه اونم دختر همین باباست. اومده بودم پیشت شکایت هوریو بکنم. بعد خودت داری از این بازی ها میکنی؟ یه دقیقه پاشو بیا ببین دخترت چی کار میکنه. اجازه ندارم بیام بیرون. ای بابا قیامتی تو حیاط به راه انداخته که معلوم نیست داره چی کار میکنه. آها گفته تا وقتی خودش صدام نکنه نمیتونم بیام بیرون. هر کاری میخوای بکن. میتونی بازش کنی؟ بله خانم تو مراسمای دیگه هم از اینا زدم. آره خوبه. کیکم اومد. کلاها بادکنک عالیه. میرم بابامو صدا کنم بیاد. بابا دخترم بابا. بیا اینجا. بریم؟ آره فقط این آخرشه. بابا بیا دیگه. خیلی کار خوبی بهش سپردی. خب بالاخره باید یه کاری میکردم تو این قرنطینه. الان تمام میشه. ببین بازی تموم شد. حالا بریم. بابا داشتم میبردم. بابا بعدم بازی کن مامان. بریم. نه شماها برین لطفا. یعنی چی؟ یعنی تو نمیخوای تو تولد شوهرت باشی؟ من هیچ علاقه‌ای به این برنامه ها ندارم. من کاری نکردم. از دست تو ناراحته. مامان قسم میخورم قول میدم حیاطو این اولش برای تمیزش میکنم. حالا بریم دیگه. بابا مگه حیاطو چی کار کرده؟ دیواراش آورده پایین؟ یه روزم اونا رو میریزه پایین. اگه پایین بریزم من قیافامو اینطوری نمیکنم. خدا شما پدر و دختر رو برای هم نگه داره. بقیه هم برم به جهنم. بابا شما بشین اینجا بازی تو بکن. منم برم بند و بساطم رو جمع کنم. وایسا نمیخواد این اداها رو در بیاری. بریم. بریم. یه لحظه. نه بابا بریم دیگه. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.